به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. با عرض سلام خدمت هنردوستان و علاقمندان به فراگیری هنر اصیل و شریف اسلامی خوشنویسی. خیلی خرسندم که این توفیق نصیب شد که در این جلسه در خدمت عزیزان باشم و آموزش عملی حروف الفبای خط نستعلیق رو در خدمتتون عرض کنم. همونطور که به یاد دارید در جلسه گذشته گفتیم که دو زاویه بسیار مهم و اساسی در خوشنویسی ما مطرحه. یک زاویه ثابت قلمگذاری که زاویه 30 درجه از بالا و 60 درجه در زیر بود و دوم زاویه ثابت حرکتی که زاویه 30 درجه از پایین و 60 درجه از بالا بود. حالا با توجه به این زوایایی که عرض کردیم اولین حرف حروف الفبا رو خدمت عزیزان می‌نویسیم. از الف شروع می‌کنیم به این صورت، قلم با اون زاویه 30 درجه از بالا زاویه ثابت که کاغذ قرار می‌گیره و به سمت پایین با یک انحنایی به این صورت حرکت می‌کنه. ارتفاع این حرف رو عزیزان دقت بفرمایید. عرض کردیم که 3 نقطه کامله، همون قلمی که باهاش می‌نویسیم. ابتدای این حرف نازک و قدری به سمت راست متمایله و در انتها هم باز نازک و قدری به سمت چپ متمایله. بیشترین ضخامت این الف در این قسمت از نقطه ضعف، یعنی نازکترین قسمت قلم به نقطه قوت و ضخیمترین قسمتش میرسه به طول یک نقطه و بعد در ادامه به تدریج میاد تا به این ضعف و نازکی در انتها برسه و این حرکت طبق یک فرایند انحنایی انجام میشه. گفتن که قبلا همزه بوده، بعدا کم کم رشد کرده، تکامل پیدا کرده و الف تبدیل شده و این اصالت و ماهیت اصلی خودش که انحنا هست رو حفظ کرده. پس الفی که ما می‌نویسیم به این صورت که در بالا به سمت راست متمایله و در انتها به سمت چپ و طی یک فرایند انحنایی. چند بار این حرف رو می‌نویسم، عزیزان دقت کنن به همین راحتی و به همین شکلی که بنده می‌نویسم. از نظر ضخامت به طور معمول 1/2 تمام پهنای قلم‌ها میتواند روی کاغذ قرار بگیره. وقتی که زاویه قلمگذاری ما زاویه 30 درجه از بالا و 60 درجه به نسبت خط افق قرار میگیره، طبیعتاً ضخامت الف هم 1/2 یا نصف تمام پهنای قلم خواهد شد. نکته دیگه‌ای که وجود داره، این الف ما کاملا عمود نیست، قدری به سمت راست متمایله. یعنی اگر این خط عمود رو فرض کنیم، الف ما قدری از قسمت سر و بالا به سمت راست و از قسمت پا و پایین به سمت چپ متمایل باشه. دوباره می‌نویسم عزیزان، این رو خوب ملاحظه کنید. حرف با هست، حرف ب. قلم با همون زاویه کاغذ قرار میگیره و با یک شیب ملایم که همون شیب حرکتی بود سمت خط کرسی و خط زمین حرکت میکنه و باز قدری به سمت بالا و در انتها مستقیم به سمت بالا تموم میشه. نکات قابل توجه این هست که
این زاویه که گفتیم زاویه حرکتی همون 30 درجه هست. در ابتدا زاویه قلمگذاری ما زاویه 30 درجه از بالا و مایل به راسته و در طی مسیر در انتها ما کم کم زاویه قلم رو عوض میکنیم و وقتی زاویه قلم عمود شد به سمت بالا میاد. دقت کنید من این رو به صورت دو قسمتی می نویسم، عزیزان خوب ملاحظه کنن. اینجا زاویه همون زاویه شروع هست و در این قسمت زاویه برمیگرده عمود میشه و بعد به سمت بالا. یعنی ما یک 30 درجه تغییر زاویه در این نقطه داریم. طول این ب ما میتواند از 4 نقطه تا 6 نقطه باشه که معمولش اینه که 5 الی 5.5 نقطه می نویسن. این در اختیار نویسنده است که به تناسب جمله‌ای که می نویسه طول این حرف رو از 4 تا 6 نقطه به دل بخواه تنظیم کنه. نکته دومی که مهمه، پایین ترین قسمتی که این حرف به سمت پایین حرکت میکنه و به خط زمینی میخوره در اینجاست، یعنی 1/3 مسیری که طی میکنه نقطه برخورد با خط زمین یا پایین ترین قسمت سیر نزولی این حرف در این نقطه است و بعد کم کم قدری هم به سمت بالا تمایل پیدا میکنه. طبیعتاً با چنین حرکتی این قسمت 5/5 اگر باشه این قسمت 4/5 خواهد بود. یه مقدار اینجا از نظر ضخامت کمتر از این قسمت دوم خواهد شد. عزیزان دقت کنن، اگر ما الف رو قدری بلندتر بنویسیم، یعنی طول الف رو از 3 نقطه به 4 نقطه بیاریم به این صورت و بعد طول ب رو از 5 نقطه به 3 نقطه و به این بچسبونیم، متصل کنیم به انتهای الف، حرف جدیدی متولد خواهد شد به نام حرف کاف که این به طول 3 نقطه و این الف به طول 4 نقطه. یک نقطه هم تا خط زمینه که ارتفاع این 5 نقطه خواهد شد. در اینجا یک سرکاف هم با زاویه حرکتی 30 درجه و به طول تقریبی 6 نقطه که انتهاش نازک به ابتدای الف وصل میشه میگذره. پس یک بار دیگه مرور کنیم. الف از بالا به پایین نوشته میشه، ارتفاعش 3 نقطه اون قلمی که باش می نویسیم، محل کرسی اصلیش انتهاش در روی خط زمینه قرار میگیره. ابتدای شروع این حرف نازکه و در این قسمت به ضخیم‌ترین قطر خودش میرسه و دوباره طی یک فرایند انحنایی به نازکی و به ضعف تموم میشه. عمود هم نیست بلکه قدری مایل به راسته، به این شکل که الف قدری از قسمت بالا به سمت راست مایله. ضخامت این حرف هم 1/2 تمام پهنای قلم بوده. حرف ب هم به طول 4 تا 6 نقطه، زاویه شروع یک لب نازک با همون زاویه قلم گذاری و بعد حرکت به سمت پایین و خط زمینه با زاویه 30 درجه حرکتی و در اینجا زاویه عوض میشه با قلمی که زاویه عمود داره نسبت به خط زمینه، انتهاش به صورت دوردار و نازک به سمت بالا حرکت میکنه. اگر داخل این حرف رو بخوایم فضا سازی کنیم، یک نقطه هم در داخل این حرف جا میشه. از ترکیب الف و ب با قدری تفاوت در اندازه حرف جدیدی به نام کاف رو میتوانیم ایجاد کنیم که یک سرکاف اضافه میشه. عزیزان دقت کنن، حرف ب به 2 صورت کوتاه و بلند نوشته میشه. این چی که عرض کردیم به یک کوتاه بود. یک نوع ب دیگه داریم که همونطور که از اسمش معلومه به بلند هست که طول این حرف بلندتر از حرف به کوتاهه. 3 فرق اساسی بین این به بلند و به کوتاه وجود داره. ابتداش این که این بلنده به طول 9 تا 11 نقطه میرسه
طول این حرف، قسمت دومی که از بالاتر شروع میشه چون ارتفاعش بلنده. سوم تفاوتی که داره اینه که در انتها این حرف به این شکل گرد میشه و لبه تیز به سمت بالا نداره. میتوان انتهای این رو به این صورت عمل کرد: قلم رو برداریم و این رو با گوشه قلم به این شکل طراحی کنیم، به این صورت و بعد به این صورت. یا اینکه یک باره قسمت بالای قلم رو برداریم و با زیر قلم به این صورت و بعد اینجا رو وصل کنیم که اگر مرکب به قلم ما باشه، یه بار دیگه این حرف رو تحریر میکنم عزیزان ببینم، مرکب به اندازه باشه خود به خود انتهای این حرف به اون شکل در خواهد آمد. می توانیم اینو با سرعت بیشتری اجرا کنیم. یک بار دیگه عزیزان ملاحظه میکنن که انتهای این حرف رو می شود یک باره به این صورت در آورد و دیگه رو به بالا نمیاد، همینطور گرد میشه. اگر این به 9 نقطه‌ای رو یا 11 نقطه‌ای رو در ابتداش یک الف 2.5 الی 3 نقطه‌ای وصل کنیم و یک سرکاف اضافه کنیم، حرف کاف بلند نوشته خواهد شد. پس از یک به بلند ما می توانیم کاف بلند رو هم بنویسیم. فرق بین کاف بلند و کاف کوتاه اینه که در کاف بلند قسمت زیرین طولانی تره و قسمت ابتدایی الف دسته کاف کوتاهه، اما در کاف کوتاه برعکس، قسمت ابتدایی بلندتره و قسمت دوم کوتاه خواهد بود. برای اینکه عزیزان این اشکال رو بهتر متوجه بشن، من با یک قلم پهن‌تر می نویسم تا زوایای دید زاویه‌های قلم بیشتر مشخص بشه. ابتدا شروع میکنیم از حرف الف. یک بار دیگه تحریر. گفتیم ارتفاع 3 نقطه. یک بار دیگه می‌نویسم. ملاحظه می‌فرمایند که به راحتی و با همون مواردی که عرض کردیم اینجا پهن‌ترین قسمت و به تدریج به سمت نازکی و مایل دراز. حرف با به این صورت شروع به سمت راست و انتها مستقیم به سمت بالا. 1 نقطه و نصف فاصله تا خط زمینه شروع خواهد شد. طولم 4 تا 6 نقطه. حرف کاف رو هم که عرض کردیم از یک الف بلندتر 4 نقطه‌ای در اتصال به یک حرف با 3 نقطه‌ای همراه با یک سرکاف با زاویه حرکتی و طول 5 نقطه. 1 نقطه تا خط زمینه. حرف بعدی به بلند بود که عزیزان دقت کنم می شود در موقع نگارش حرف به بلند قدری دست رو سریعتر حرکت داد، به این شکل که الان براتون نگارش میکنم. شرطی که مرکب قابلیت و روانی حرکت رو داشته باشه. یک بار دیگه ملاحظه کنید. انتها با زیر قلم به این صورت خود به خود انجام خواهد شد.
یک بار دیگه این حرف رو تحریر میکنم. عرض کردیم اگر یک الف کوتاه در ابتدای این وصل کنیم، الف به طول 2.5 الی 3 نقطه، حرف کاف بلند نوشته میشه. خب عزیزان خسته نباشم. امیدواریم که این قسمت رو هم که شروع آموزش عملی خط نستعلیق بود رو به خوبی فرا گرفته باشید. این نکته رو یادآور بشم که در سایه تمرین و ممارست و تلاش یک هنرمند خوشنویس موفق میشه به راحتی و روانی این حروف رو بنویسه و به زیبایی کامل در نوشتن موفق بشه. امیدواریم که تا جلسه آینده دوستان و عزیزان تمرین کافی داشته باشن. انشاءالله در ادامه این حروف در جلسه آینده در خدمتتون خواهیم بود. همه شما رو به خداوند متعال می‌سپارم.